از هرچه بگذریم سخن دوست خوشتر است، اما هیچ چیزی به شیرینی و لذت اولین اجرا نمیشه، یعنی قطعه نواختن روی سازمون. خب تمرین گرد هست و اجرای کشش 4 شماره ما. کسر میزانمون هم 4 4 که به معنای شمارش 4 شماره پشت سر هم در هر میزان هست. دقت کنید بچه‌ها، نوت‌ها به شکل راست چپ داره اجرا میشه، یعنی پی در پی یک 4 شماره با دست راست، یک 4 شماره با دست چپ داریم. محتوای 4 شماره رو ببینید در میزان اول داره به شما توضیح میده، میگه یعنی یک ضربه‌ای بزنید که 4 شماره منظم شمارش داشته باشه در ادامش، و در شماره بعد از 4 که یکی بعدی میشه شروع میشه میزان بعدی که با دست چپ هست. میگه که به شما این میزان رو که توضیحش رو داده بود اینجا به چه شکل به نمایش در اومده، بین دو خط میزان یک میزان قرار گرفته. بچه‌ها زیر سر نوت‌ها یک نقطه می‌بینید، اون نقطه به معنای استکاتو یا مقطع نواختنمونه. بیشتر نظرتون رو جلب می‌کنه به اینکه مخصوصا اونها رو ریز نزنیم، یعنی کشش طولانی با یک تک ضربه فقط اجرا بشه و در ادامهش شمارش شما. در انتهای قطعه هم شما دور خط پایان رو می‌بینید که به معنای به پایان رسیدن قطعه است. بریم سراغ اجرای قطعه اول با دخترمون آترینا. سلام، آترینا شکیبا هستم. خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. خب آموزش 2 نفره ما به این علت هست که بعد از شنیدن فرم اصلی قطعه دخترمون آترینا که اجرا میکنه، شما هم همراه آترینا بتونید قطعه رو اجرا کنید و با هم ساز بزنید. خب بریم سراغ آموزش درس اول. در میزان 1 ما یک نوت گرد رو داریم که با دست راست باید اجرا شه. زیر سر این نوت یک نقطه می‌بینیم، این به معنای استکاتو هست و مقطع اجرا شدن و اجرای این یه نوت با یک تک ضرب، یعنی که ریز نزنیم طول کشش 4 ضرب رو، با یک مضراب اما 4 شماره. 1 2 3 4. بریم دخترم. در میزان دوم ما نوتی رو داریم به شکل همون گرد هست اما روی نوت سول قرار گرفته، با دست چپ اون رو اجرا میکنیم. 1 2 3 4. میزان سوم مجددا نوت 2 با دست راست با همون شمارش 4 شماره. 1 2 3 4. مجددا سول با 4 شماره. 1 2 3 4. و آخرین میزان خط اول مجددا نوت 2 با دست راست با همون 4 شماره. 1 2 3 4. حالا بریم سراغ اجرای خط اول پشت سر هم. پس نوتای ما بوده به ترتیب دو سول دو سول دو، راست چپ راست چپ راست و هر نوتی با 4 شماره شمارش بشه. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. دوستان اجرا کن. بلند بشماریم. بسیار بسیار خوب. خب در اجرای خط دوم همون نوتای خط اول رو داریم منتها روی سیم ضرب با همون شمارش و همون کشش ها. 1 2 3 4. 1 2 3 4. دو میزان اول. بچه در شمارش نه عجله کنید و نه اینکه به آرامی بشمارید، یعنی با صدای قوی تر اما بدون عجله شمارش کنید. میزان سوم خط 2. 1 2 3 4. 1 2 3 4 که میزان چهارم خط 2 هم بوده. بریم سراغ اجرای خط سوم. دو نوت 2 رو داریم، دو نوت 4 ضرب. 1 2 3 4. 1 2 3 4. میزان سوم از خط
3 نوت می هست. بچه‌ها دقت کنید نوت می که روی خط اول میاد همیشه روی سیم هشتم زرد اجرا میشه. اگه این نوت پشتش علامت کرون رو داشت روی سیم اول سفید اجرا میشد. پس چون هیچ علامت کرونی نداره روی سیم هشتم زرد باید اجرا بشه. و در میزان بعد ما یک نوت سول سیم سفید رو هم داریم. نوت می سیم زرد با دست راست، نوت سول سیم سفید با دست چپ اجرا میشه. 1 2 3 4 1 2 3 4. خط چهارم از قطعه اول، نوت دوی سفید، دوی زرد، می زرد، سول و دو میزان پیش میریم. با دست چپ شروع میشه. 1 2 3 4 1 2 3 4. با دست راست روی نوت می سیم زرد. 1 2 3 4 1 2 3 4. و آخرین نوتی که با دست چپ باید اجرا بشه و پایان دهنده قطعه ماست. 1 2 3 4. دخترم با دست چپ اجرا کنه این رو. رسیم به دور خط پایان که نشون دهنده پایان و اتمام قطعه اول است. حالا بریم درس اول رو با مترونوم اجرا کنیم. دستگاهی که شمارش منظم و پشت سر هم رو به ما میده و مثل شمارش که به نظم دادن قطعه کمک میکنه، این نرم افزار هم میتونه نظم بسیار بهتر و دقیق تری رو به ما برای اجرای قطعه بده. برای این کار ما نرم افزار ساوند کور رو در نظر گرفتیم که شما میتونید از سایت اون رو دانلود کنید و اینکه بخش مترونوم اون دو قسمت داره. قسمت اول سرعت قطعه رو به ما نشون میده. خب تنظیم میکنیم این عدد بالا رو که اینجا 80 هست روی عددی که بالای هر درس نوشته و طبق اون این تنظیم اتفاق میفته. و در سطر پایین تر شما ولوم رو میبینید، قدرت صدای تیک تاک هایی که به ما میده برای اجرای قطعات. شروع میکنیم اجرای درس اول رو. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4.